بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز و گرامی، خوشحالم که در یکی دیگر از قسمت‌های برنامه راهنمود سنت در خدمت شما عزیزان و گرامیان قرار گرفتم. بحثی که از قسمت قبل شروع کردیم بحث تکفیر هست. آنچه که در این برنامه ان شاء الله به آن خواهیم پرداخت این است که اقسام کفر را به خدمتتان عرض می کنم، چون این هم در بحث ما بسیار مهم فهمش و دانشش، و همچنین این که سنت نبوی نسبت به وقوع در فتنه تکفیر چقدر هشدار داده و ما را متوجه کرده که مبادا در دام تکفیر بیفتیم، دیگران را بدون سبب و بدون کدام علمی و کدام دانشی، و اینکه آیا این شروط در وجود فرد، شروطی که بعداً ما بیان میکنیم در وجود فرد وجود داره یا نداره، فرد نعوذ بالله در باب تکفیر داخل بشه و در فتنه تکفیر داخل بشه در حالی که اهلیت این را نداره. اولا اجازه بدید که اقسام کفر را به خدمتتان عرض بکنم. ما در اقسام کفر آنچه که علما تقسیمات میکنن، البته این تقسیمات علما در حقیقت برگرفته از آیات قرآن کریم و احادیث نبوی صلی الله علیه و سلم هست، و این تقسیمات در حقیقت برگرفته از اینه که در آیات قرآن کریم و احادیث نبوی صلی الله علیه و سلم وقتی که الفاظ کفر استفاده میشه، نظر به برداشتی که حالا نظر به تعاملی که با این کفر در احادیث و در آیات صورت میگیره، فهمیده میشه که این کفر مثلا کفر اصغر هست یا کفر اکبر، نظر به تقسیماتی که علما میکنن کفر اکبر و کفر اصغر. کفر اصغر یا کفر اکبر، اولا شروع بکنین، همان کفریه که انسان را از دایره اسلام خارج میکنه. و ما از کجا میفهمیم که حالا این کفر اکبر یا این کفر اصغره؟ این برای یک عالم فهمیده میشه وقتی که تعامل در نصوص را میبینه، وقتی که تعامل علما و حتی تعامل صحابه، تعامل شخص رسول الله علیه السلام را نسبت به این عمل و نسبت به این گفته و نسبت به شأن و ورود این حدیث و این روایت یا این آیه، سبب نزول و شأن و نزول این آیت را میبینه، متوجه میشه که این کفر اصغر هست یا کفر اکبر، نظر به تعاملی که با این نص شرعی و یا با نصوص شرعی صورت میگیره. کفر اکبر انسان را از دایره اسلام خارج میکنه. این که انسان مثلا یکی از نواقض اسلام را حالا انجام میده، بعد با این که به هر حال توفر شروط میشه، یعنی شروط بر او جمع میشه و انتفای موانعی که در سر راه تکفیر وجود داره، اینها به هر حال انتفای موانع میشه و شروط هم جمع میشه، نواقضی از نواقض اسلام را انجام میده، این فرد مرتکب کفر میشه، کفر اکبر که انسان را از دایره اسلام خارج میکنه. یک کفر دیگری داریم که با آن کفر اصغر میگویند یا کفر کوچک. این کفری هست که در حقیقت انسان را از دایره اسلام خارج نمیکنه، ولی اصطلاحاً با آن کفر گفته شده. مثلا در برخی از روایات ما داریم که برخی از مسائل کفر گفته میشه، ولی اینها کفر نعمته، به عنوان مثال تعبیر میشه به کفر نعمت، نه اینکه ما از پیش خود تعویل بکنیم، چون تعامل رسول الله و تعامل صحابه دلالت بر این میکنه که کفر اکبر نبوده و ارتداد آور نبوده، وگرنه با اون همان تعامل میشد که با یک مرتد میشه. و این نکته خیلی مهمه که انسان بفهمه فرق در میان کفر اصغر و کفر اکبر را بفهمه و دقت بکنه. برخی از علما در این مورد تصریح دارند در این اقسام، از جمله امام ابو عبید قاسم ابن سلام هروی متوفای سال 224 در کتاب الایمان میگه، این کتاب یکی از کتب عقاید، از کتب عقاید اهل سنت، کتاب الایمان ابو عبید قاسم ابن سلام هروی یکی از کتب عقیده اهل سنت. ایشان متوفای سال 224 یعنی قرن سوم هجری. میفرماید که و اما الاثار المرویات بذکر الكفر و الشرك و وجوبها و وجوبهما بالمعاصی فإن معناها عندنا ليست تثبت على أهلها كفرا ولا شركا.
یزیلان الایمان عن صاحبه. میگه که حالا ذکر کفر و شرک در برخی از مرویات و آثار شده و میگه معنایش در نزد ما این نیست که وقتی که فردی مرتکب آن میشه یزیلان الایمان عن صاحبه، این که ایمان را از شخص زائل بکنه، یعنی بگه که یعنی ایمان از بدن شخص خارج بشه. کفر به او گفته میشه، شرک به او گفته میشه، شرک اصغره، کفر اصغره، انسان را از دایره ایمان خارج نمیکنه. انما وجوهها، میگه که انها من الاخلاق و السنن التي عليها الكفار والمشركون. میگه وجه این موضوع این است که در حقیقت شخصی که این عمل را انجام میده، حالا این کفر اصغر را انجام میده، وقتی ما به اون میگیم کفر، در حقیقت این نفر مرتکب اعمال و اخلاق و رفتاری شده که کفار و مشرکین با آن ملبسند، پس بناهن به این عملش گفته میشه کفر اصغر. این امام ابو عبید قاسم ابن سلام هروی میگه و همچنین ابن رجب حنبلی رحمه الله در کتاب که خودش متوفای سال 795 در کتاب جامع العلوم و الحکم که در حقیقت شرحی است بر کتاب 40 نووی امام نووی رحمه الله، میآیه میگه که قد ورد اطلاق الكفر على فعل بعض المحرمات. میگه احیانا میگه وارد شده اطلاق کفر بر انجام برخی از محرمات. فردی برخی از محرمات را انجام میده و بر برخی از این محرماتش، از این اعمالش کلمه کفر اطلاق شده. و اطلاق النفاق ایضا، و همچنین بر این امر محرم و امر حرام اطلاق نفاق هم شده. یعنی میگه این اتفاق میفته در نصوص شرعی، این وجود داره که احیانا بر محرمات هم کلمه کفر استفاده میشه، در حالی که در حقیقت آن کفری نیست که انسان را از دایره اسلام خارج بکنه. آن شرک نیست که انسان را از دایره اسلام خارج بکنه. به عنوان مثال ما حدیث داریم که رسول الله علیه السلام میگن سباب المسلم فسوق و قتاله کفر. دشنام مسلمان فسق است و قتل مسلمان کفر است. حالا علما میگن که اگرچه برخی ها میگن خب این دلالت بر کسی میکنه که کفر را، این قتل را حلال میشماره، چون در این صورت اگر حرام را حلال بشماره کافر میشه، یعنی از دایره اسلام خارج میشه. ولی معنای ظاهری حدیث را وقتی میبینیم به او اطلاق کفر میشه، ولی این کفر اصغر هست، یا کفر است که در حقیقت یک نعمت را کفران میکنه. الله متعال به او درست نمیدانه، رسول الله علیه السلام درست نمیدانن که بره دست بزنه به قتل یک فرد، به قتل یک فرد مسلمان. یا ما مثلا حدیث داریم که رسول الله علیه السلام میگن من حلف بغیر الله فقد اشرک، کسی که به غیر الله قسم بخوره شرک ورزیده. این شرک اصغره، انسان را از دایره اسلام خارج نمیکنه. پس بناهن چنانچه علامه ابن رجب و چنانچه امام ابو عبید قاسم ابن سلام رحمهم الله هر دو اینها این موضوع را مطرح میکنن. اگرچه بنده اختصار کردم در قول این دو بزرگوار، ولی در حقیقت اقوال فراوانی از ائمه بزرگوار در این مورد وجود داره. حالا اجازه بدین که برخی از احادیث را به خدمتتان روایت بکنم که رسول الله علیه السلام ما را هشدار میدهند بر این که وارد فتنه تکفیر نشویم، براحتی مردم را تکفیر نکنیم. ابی هریره رضی الله تعالی عنه حدیثی که امام بخاری رحمه الله نقل میکنه از رسول الله علیه السلام روایت میکنه که پیامبر ما فرمودند اذا قال الرجل لاخیه یا کافر فقد باء به احدهما. رسول الله علیه السلام میفرمایند این که فردی اذا قال الرجل لاخیه یا کافر فقد باء به احدهما، فردی برای فرد دیگه میگه کافر، بدون فرد مسلمانه ولی به او اطلاق کافر میکنه، یا کافر برایش کافر میگه. رسول الله علیه السلام میگن که این کفر به یکی از آنها برمیگرده. یعنی چی؟ یعنی به این معنا که اگر این فردی که به فرد دیگر گفته کافر، مثلا اگر اون طرف مقابل کافر بود خب کافر دیگه، ولی اگر در او
کفری وجود نداشت. تو بدون اینکه علمی داشته باشی به او بگویی کافر، این کفر به خودت برمیگرده. این کفر به خود گوینده برمیگرده. مثل که در مورد لعنت هم همین آمده. فردی به کسی دیگه لعنت میفرسته، به یکی از اونها این لعنت و این نفرین برمیگرده. اگر اون فردی که به او گفته شده شایسته لعنت بود و لیاقت لعنت را داشت، لعنت بر اون فرود میآید. و الا اینکه بر خود گویندهش برمیگرده، خود فردی که لعنت کرده، فرد معینی را، حالا اون هم از خود احکام خاصی دارد. این حدیث را امام بخاری رحمه الله از ابی هریره رضی الله عنه نقل میکنه که پیامبر علیه الصلاة و السلام میگن اذا قال الرجل لاخیه یا کافر فقد باء به احدهما. فردی برای فرد دیگه میگه ای کافر، اگر کافر بود خب کافر، خلاص. اگر نبود اون کفر به خود این فرد برمیگرده، خودش کافر میشه. این حدیث را امام بخاری رحمه الله روایت کرده، حدیث شماره 6103. حدیث دیگری امام بخاری رحمه الله نقل میکنه، شبیه همینه ولی از یکی دیگه از صحابه، حدیث شماره 6104، یعنی حدیث بعدی. عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما نقل میکنه، میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن ایما رجل قال لاخیه یا کافر فقد باء بها احدهما. با اندک تفاوتی، فردی برای فرد دیگه میگه ای کافر، خب این کفر به یکی از آنها برمیگرده و به یکی از آنها فرود میآید. حالا اگر اون طرف کافر باشه خب کافر دیگه، درست گفته، ولی اگر کافر نباشه اون کفر به خودش برخواهد گشت. حدیث دیگری داریم باز هم از ابن عمر رضی الله عنهما که این حدیث را امام مسلم رحمه الله نقل کرده و روایت کرده که میگه پیامبر علیه الصلاة و السلام فرمودن شخصی که برای شخص دیگر، برای برادرش میگه یا کافر، فقط باء بها احدهما ان کان کما قال و الا رجعت علی. این کفر که حالا برای نفر میگه ای کافر، اگر اون کافر باشه خب این کان کما قال، اگر چنین باشه که اون میگه خب کافر دیگه، کافر، این فرد هم به او گفته کافر. و الا رجعت علی، اگر چنین نباشه چیکار میشه؟ به خود این فرد دوباره باز میکرده، به خود همین فرد گوینده، همین فردی که چیکار کرده؟ برای برادر مسلمانش گفته ای کافر. علما رحمهم الله هم در این مورد بسیار دقت دارن عزیزان، و در باب اطلاق کفر برای افراد بسیار احتیاط می کنند و چون برگرفته از احادیث نبوی صلی الله علیه و سلم هست. امام ابو حنیفه رحمه الله که ایشان متوفای سال 150 هجری هستند و امام مذهب حنفی هستند، می‌فرمایند در کتاب الفقه الاکبر، حالا با اختلاف چاپ هایی که وجود داره، چاپی که پیش من است صفحه 43، ایشان میگن که ولا نکفر مسلما بذنب من الذنوب، ما هیچ مسلمانی را به گناهی از گناهان تکفیر نمی کنیم. و این کانت کبیرتا، اگر چی گناه کبیره هم باشه، مگر اینکه آن را حلال بشماره. در ادامه میگن مگر اینکه حلال بشماره، که در این صورت باز حکمش فرق میکنه. و همچنین در کتاب عقیده طحاویه، چنانچه امام ابو جعفر طحاوی رحمه الله در اول کتاب میگه که این کتاب را، در مقدمه کتاب میگه این کتاب را من بر اساس عقیده علمای ملت، امام ابو حنیفه، امام ابو یوسف و امام محمد، این کتاب را نوشتم. در اونجا هم هست که میگه ولا نکفر احد من اهل القبلة بذنب، ما هیچ کسی را کافر نمی کنیم، کسانی که از اهل قبله باشن، با گناهی، نه به شرک و کفری. حالا برخی ها متاسفانه در این باب همان عقیده ارجاء و مرجعه را گرفتن. حتی اگر مشرک را بگیر کافر، میگه رو به طرف قبله میکنه. خب رو به طرف قبله میکنه ولی نواقض اسلام را انجام داده. میگه حتی شرک را هم شرک نگو، کفر را هم کفر نگو. نه، به ذنب، به گناهی که این فرد مرتکب میشه.
چنانچه امام ابو حنیفه صراحت میگن که منظورشان از ذنب غیر از کفر و شرکه، به همین واسطه میگن و این کانت کبیرتن، اگرچه گناه کبیره هم باشه. اسماعیل ابن یحیی ابو ابراهیم مزنی متوفای سال 264 شاگرد امام شافعی رحمه الله کتابی داره به نام شرح السنه، از خودش هست، از امام مزنی، ابو ابراهیم مزنی رحمه الله، شاگرد امام شافعی رحمه الله که متوفای سال 264 هست و در نزد شوافع، سادات شوافع، دارای جایگاه ویژه‌ای هست و حتی اقوال حتی از امام شافعی رحمه الله نقل شده که میگه مزنی ناصر مذهب من است. یعنی آمده اقوال از امام شافعی رحمه الله آمده. ایشان در کتاب شرح السنه که در عقیده هست میگن والامساک عن تکفیر اهل القبله، اصلا بابی را گذاشتن به این معنا که بازداشتن خود از تکفیر اهل قبله. بعد میایه اقوالی را در اونجا، حالا قولی را در اونجا نقل میکنه. و همچنین از مذهب مالکی امام ابن ابی زید قیروانی کتابی داره به نام مقدمه ابن ابی زید قیروانی. البته این نکته را عرض بکنم که کتاب امام مزنی رحمه الله در کتاب شرح السنه مجلد اول صفحه 84 آن چاپی که پیش من است و امام ابن ابی زید قیروانی رحمه الله که در مذهب امام مالک این کتاب را در حقیقت نوشته و خودش هم در مقدمه کتاب تصریح میکنه، در اول کتاب تصریح میکنه به این نکته. میآید حالا بحث و ان الایمان قول باللسان و اخلاص بالقلب و عمل بالجوارح یزید بزیادة الاعمال و ینقص بنقصه الی آخر. میگه و انه لا یکفر احد بذنب من اهل القبله، و این که ما چیکار نمیکنیم، تکفیر نمیکنیم و کافر نمیشماریم احد بذنب من اهل القبله، به گناهی از گناهان اهل قبله را ما کافر نمیشماریم. این عقیده اهل سنت و جماعت، چی از احناف هست، چی از شوافع هست، چی از مالکیه هست، چی از حنابله هست که بعدا اقوال برخی از ائمه حنابله را هم به خدمتتان عرض خواهم کرد. این در کتاب مقدمه ابن ابی زید قیروانی مجلد اول صفحه 60 وجود داره. پس بنابراین دوستان عزیز و بزرگوار، هشدار سنت نبوی نسبت به تحذیر و دوری کردن و امساک از تکفیر و از کافر پنداشتن دیگران و همچنین احتیاط صریح و واضحی که ائمه بزرگوار و علمای اسلام داشتند و دارند به خدمتتان عرض کردم. اجازه بدید که از خدمتتان در این قسمت رخصت بشم تا قسمت بعدی که انشاءالله ادامه همین بحث تکفیر را انشاءالله ادامه خواهیم داد و در خدمت شما قرار خواهم گرفت. همه شما را به الله پاک بی همتا میسپارم. الله سبحانه و تعالی یار و مددگار همه من و شما باشه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.